ترانه‌ها و سخن‌ها. سلام ها خدمت هر کدام شما برسد با آرزومندی سعادت و خوشبختی و پیروزی های روز افزون شما هموطنان بسیار گرامی و دوست داشتنی. و اکثر ما هم بسیار ناراحت هستیم از بسیار جهات. انشاءالله سلام برتان برسه، برای دوست عزیز و همکار نازنینم هم سلام برسه، برای شما هر کدام شما سلام های جداگانه. انشاءالله که شما همه در برنامه ترانه و سخنهای خود حضور دارین و هستین. خب فرید جان آقایان عزیز، تشکر جان من. زکی جان ظفر قبلیشان هستن. خب و دوستان عزیز ما بر هر کدام شما سلام ها. شما مهربانترین کسایی هستین که میشناسم همه شما. انشاءالله که هموطنان ما در هر کجا باشن دور از درد و علم و ناراحتی و غمهای روزگار باشن. خب به هر حال بیاین که می دفعه آوازش از پخش کنم که سلام شما رو بشنم و بزنیم. یک دفعه مد کریمی جان وجوهات، نازنین سلام، صوفی جان ودیزاده به شما سلام عزیز. خب share this video with everybody. لطفا برنامه ما رو لطفا در یوتیوب شما سابسکرایب کنین تا بتونه همه ما خبر شوند و ما بیشتر کامنت بگیریم، بیشتر رو چیز بگیریم که تا برنامه ما همیشه دوام چیز داشته باشه و بیشتر طرف علاقمندی بر هموطنان نازنین ما قرار بگیره دیگه. شما هر باری که میبینین در یوتیوب لطفا وجه کلکت چیز کنین، سابسکرایب کنین و برنامه را که مردم بفهمند که برنامه شروع هست و هست. خب انشالله که البته چند چیز ما قابل یادآوری میدانم که برنامه ترانه ها و سخنها یا برنامه وزین ترانه ها و سخنها شما میفهمید که مثل یک برنامه رادیویی و تلویزیونی که تنها صحبت میشه و مردم من ویدیوهای خود میمانن و میخوانن و مصاحبه میکنن، اینطور یک چیز نیست. البته این هر کس ضرور نیست که کار بکنه یا این کار وظیفه هر هنرمند نیست، برای که هر هنرمند گوینده و یا برنامه ساز نیست و یا گوینده خود تلویزیون نیست یا میکروفون نیست یا گوینده نطاق نیست که بیا یا برنامه را بسازه. برنامه ساختن کار آسان نیست. هر کار یک کار پروفشنال، یک نفری که در کار آگاه باشه و وارد باشه به کار داره که بکنه این کاره. منظورم از این گپی است که این برنامه بیشتر به خاطر خوشی خاطر شما و یا بیشتر به ذوق مردم ما که برابر است شما لایف میبینید، مثل که در یک کنسرت حضور دارین، در یک جای ششتین و خواننده هم نه تیپ خودم میمونه نه کست خودم میمونه نه ویدیو خودم میمونه براتون میشینه و که نه براتون لایف میخونه ولی لایف هم نمیخونه و بسیار اکثر از اونها هم طور کار کردن که خب او طبیعت خودشان هنرمند هستن، خودشان هر کاری میکنن، دلشان میکنن و ببینید ها هر چیزی رو که میخواین ببینن. ولی این برنامه خاص فقط لایف در خاطر خوشی خاطر شماست و شما میبینید که من در اونجا حضور دارم یا در مقابل شما و آهنگا به خاطر شما میخوانم. بله و شما هم اونجا حضور دارین که تمام کامنت های شما رو میبینم که هیچ دی حرف خانه نیست. دوستان عزیز بسیار یک گده زیادی از هموطنان نازنین ما از من بسیار خواهش کردن، بسیار هم چندین بار تلفن ها کردن، نگاه کردن کامل شاجانی هستن. خودت یک کسی بودی که در رادیو و تلویزیونی افغانستان هم گوینده بودی، هم برنامه ساز بودی، هم هنرمند بودی و در روج همه چیزها و تو رول مان بود و با هنرمندا سر کار داشتی. آیا حالت امروزی هنر افغانستان و یا حالت امروزی نشرات افغانستان و یا تلویزیون‌های افغانستان امروز تفاوتش با اون زمان چی هست؟ چرا امروز ما به یک معضله بسیار عمده روبرو هستیم که هر روز جز نفاق و جز بهماندازی و جز ناراحتی ها را بر رویش روزنایش بر روی مردم باز میکنن و مردم ناراحت میسازن که این کار بسیار کار ناشایسته و نادرست است. این کار شخصی یک نفر یا یک هنرمند و یا یک نفر نیست که بگوییم که کار شخصیش است چرا این کار میکنن. هر کسانی، هر مؤسسه، هر تلویزیونی که کارا رو میکنن، شما از کار از اونا، از حرکات از اونا، از برنامه ریزی های از اونا شما هیر حد زده میتونید که اونا همیشون مزدور و نوکر دیگه کسا هستن
و اونا فقط مردم افغانستان که مثل که اونا میخواین برباد کنن. این نمایندهاشون به نام تلویزیونایی که باز کردن مردم افغانستان از هم میپاشانن و رمضانهای بسیار بدبختی را با تعفن و ناراحتی های زیاد باز میکنن که مردم با هم بندازن. مثل که شما شاهد تمام تلویزیون هستین، مخصوصا هم تلویزیونی که امروز این هنرمندا را به هم انداختن و این کارهای شخصی را خودشان موضوعات شخصی خود دامن زدن در هنری یک نفر و کسی دیگر هم ناراحت ساختن و هنرمندا را ناراحت ساختن و هم انداختن. امروز ببینید که مردم ها مثل شاهدای مفتی که در وزارت ولایت افغانستان میشیشتن و منتظر بودن که بیا برو $20 یا $40 یا $100 برش میدادن که برای شهادت بده که فلان کسی کار کرده و میرفتی کار میکرد. امروز کل مردم ما به خاطر از این که نفاق بازی را بین مردم ما مروج ساختیم و اینو تلویزیونا ساختن. اینا بنال هر کس فقط در نام یک جای مثل در کمین گرفته در یک جایی هستن که چی یک خبر رسوایی و بدنامی و یک رسوایی از یک کس میشه که حتی خود کار و ناراحتی که رخ داده و کار از لحاظ هنر و از لحاظ دولتداری یا از هر کاری کس او فراموش میشه. کل مردم در شخصیت از او آدم تعرض میکنه که نه تنها انتقاد است، این یک عقده شخصی است و بیشتر هنرمندا را بدنام کردن است، ملت و مردم خود بدنام کردن است که این کار درست نیست. فقط این من از دوست و من از هنرمندی که در افغانستان به خاطر دارم که او حتی یکی از هنرمندهای سابقه را اگر شما هموطنان ناظرین من به خاطر داشته باشین که دارین هیچ روز یک از اونها رو ندیدین در قبال یکی دیگه خدا نخواسته حرفای نادرست بکنین. من هر روز میگم که من امیال هم تمام هنرمندای سابق شده افغانستان آبرو و عزت و حرمت موسیقی و هنری افغانستان بودند در تمام ابعاد هنری، نه تنها در یک موضوع، در تمام ابعادش. منتظر اونا تعریف توصیف هم دیگه خود میکردن. هر کس به زور هنر خود آمده بود، هر کس که تو نشده بود که کسی به خاطر یک چیز دیگه هنرمند شده باشه. مثل که امروز همینطور شده هر کس را به خاطر یک کار دیگه هنرمند مقرر کردن ساختنش که امروز اینی گندگی ها و ناراحتی ها که امروز میبینین به خاطر اینکه او اصالت خود هنری نداره. وقتی یک چیز سالد باشه شما اطلاع و یک الماس در جای بانید صدها سال بانید بیاید پاکش کنید پس جلبل میزن. و اگر یک ساختگی باشه که جور کرده باشن فقط چند وقت بعد شما زنگ میزنیش و اصالت اصلیش کس نیست چون از بین میره. اینمی هنرمندایی که اینمی کارا رو میکنن هنرمندا رو به هم میندازن و یا یکی پشت سر دیگه خود تمام روز دیگه باز خنا رو میزنن. به نظر من از آداب معاشرت و اجتماعی و نام و اصول رسالت انسانی کاملا دور است که من بیشتر از دیگه حرف نمیزنم. فقط خواستم به خاطر تقاضای همه دوستان عزیزم که از من خواسته بودن من این موضوع را مطرح بکنم و کم بزنم. فقط خدمت شما عرض کردم. امیدوارم که شما فهمیده باشین و شما هم گپای مرا تایید کرده باشین که واقعا همینطور یک ناراحتی ها به خاطر از اشخاصی است که مردمای نابکار و یا مردمایی که در کار آگاه نیستن گماشته شدن. به او خاطر این همه ناراحتی ها در مابین مملکت ما و مردم ما روبراه است. به هر حال دوستان عزیز اتفاقی که افتاده امروز در افغانستان که چند نفر ژورنالیست‌ها یا خبرنگارا رو که امروز دیدیم که از خانم‌ها بودن که به شهادت رسیدن و از بین بردن، چی برای گفتن میتونیم داشته باشیم جز اینکه که ما نام انسانیت از سر خود گشتاندیم، یک نام دیگر از سر خود ماندیم که ما فلانیستیم. اون نامی را که خدا برای ما گماشته بود که انسان هستیم به نام انسان زندگی بکنیم. سر از اون نام ما یک نام دیگر برای خود هر کس هر مملکت سر خود یک نام دیگر ماند که ما هستیم به خاطر زمون زیر زمون اونها امروز گرگی خود میکشن و قتل میکنن چون فراموش کردن که نام انسان خدا گذاشته بود. از زیر نام انسان هیچ کس فرار کردن نمیتونه و هیچ کس هم انکار کردن نمیتونه. در هر نقطه دنیا در هر جایی که شما برید زیر نام انسان شما زندگی کردن میتونین و با شما مردم هم دست و هم راه هستن چون نام انسان کسی انکار کردن نمیتونه. چون نامی است که پروردگار و خدای متعال سر ما گذاشته. به هر حال دوستان عزیز بیشتر من دیگه حرف نمیزنم. یعنی جان نیل ولی تشکر کنم شما من کاملا درست قابل تایید است. تشکر جان من میفهم شما درست میگین و شما میفهمید که ما در چیزی
خب دوستان عزیز، تشکر از شما که بازم حضور دارین در اینجا. امیدوارم که اوقات خوش را که با ما هستین یک جا انشالله خوش بگذره. من امروز یک آهنگ را از آهنگش شاد میگذارم، ولی یک آهنگ را که شیرش به حالت امروز و اتفاقی که افتاده ناراحتی است. من ناراحت هستم در یک چند لحظه ای که همیاله که آغاز برنامه هست نمیتونم آهنگای شاد بخونم. یکی دو آهنگ براتون تو آهنگ میخونم که خب ایورا فقط شما میفهمید که دلیلش همیست که با من یک ناراحتی روبرو هستی. لطفاً بله برنامه امروز با همه دوستان خود شیر بکنین و به همه دوستان خود خبر بدین که برنامه را ببینن و برنامه یگانه برنامه است که در هیچ حرکت نادرست و غیر انسانی و یا حرف و سخنی بر نفاق ملت و مردم من و افغانستان من، مردم افغانستان ما که هویتشان افغان است. این مملکت نه از پدر کلانای شخصی منظورم پشتو زبان است، نه از تاجیک است، نه از هزاره است، نه از ازبک است، نه از این هویت ملت افغانستان که هر کدامشان فرزندای از این مادر وطن هستند و این وطن خاک و آبا اجداد و مدفن آبا و اجداد هر ملیت افغانستان، هر قوم افغانستان است که این خاک مشترک ما است و ما مکلف هستیم از جهت انسانیت و آدم بودن و وطنخواهی باید پشتدار وطن خود باشیم و خود ما را من از یک افغان متحد بسازیم و اتحاد تا که نداشته باشیم. شما شاید باشین که نیمی کل مزدورایی را که نام بردان گرفتم که نوکرها هستن این تلویزیون ها، اینا کلشان از این نفع میبرن و اینمی ما و شما را و هم کدام شما را جداگانه تو کشته میره. شنیدین که میگه خود کمایی بی ضرور مسئله بسیار معروف و بسیار بجاست. این گپایست که ما شما میفهمیم که چی است. باید خود هوشیار بسازیم. این که دوایایی در مردمی که دور هم جمع هستین، جز محبت، جز انسانیت و آدم بودن، هیچ چیز دیگه به درد ما شما نمیخوره و ما شما معرف انسان بودن ما هم زبان ما هست. تشکر قربان شما. میریم دنبال منال. استاد کافی انشالله که خوشتن من سروده ازی از محترم رازق فانیس خدا مغفرت بکنه، شاعر و دانشمند و مرد سخن افغانستان که میگفت که فانی در تیر شبان گرچه فتادی ز نظر، فانی در تیر شبان گرچه فتادی ز نظر، قاصد صبحی و فردا به نظر میایی. واقعا امروز مردم افغانستان فهمید که فانی چی میگفت. حیف صدف بیشه شیران، حیف صد حیف بیشه شیران، منظورش از افغانستان هستی؟ حیف صد حیف بیشه شیران، مشکل آمد به دست و آسان سوخت، مشکل آمد به دست و آسان سوخت.
تنها و کامشون نرم شهر رو تنها و کامشون نرم رمها در دل بیان بانسو حسرت دادم نهی و بانسو حسرت دادم حسرت دادم دوستان نازنین بله خب سلطان جان انتظام عزیز سلام قربان شما خیر محمد جان جوهر عزیز سلام دوست نازنین و بسیار خوش آمدید مهسای انصاری عزیز سلام جمیل جان رضا قربان شما بله تشکر هما جان بازیار سلام جان من فرید جان آریان دوست عزیز و هنرمند نازنین سلام عرض میکنم خدمتتان به این که دوستان عزیز ما رو که ندیدیم اونا رو سلام عرض بکنم سپه جان ولزاوی گفتم فرید جان آریان گفتم خب یونس جان نهیل عزیز سلام قربان شما سلام عرض میکنم خدمتتان بله آرزو جان همدرد عزیز سلام قربان امیدوارم خوب باشین زنده باشین زکی جان ظفر عزیز بازم خدمت شما سلام عرض میکنم احمد ظاهر پوپل دوست عزیز و همکار نازنین ما سلام عرض میکنم خدمت شما بله به همه شما کارمند نجلا جان کارمند هستن خب هما جان بازیار رو گفتم بله اینو جان نیله گفتم بله برای کل شما برای همه دوستان عزیز ما که تشریف دارن و حضور دارن خیلی عالی و بلوبسوز بله شیراز سرودی از محترم پانیسی بود بله شفیق جان دوست عزیز و همکار نازنین و مهربانی و سلام عرض میکنم خدمتتون بسیار تشکر لطف و مرحمت کردیم سلامت باشین بله آهنگ بسیار آهنگ زیبا و معقول بود بله سلطان جان انتظام مسارم گفتم خب اساسا فوزیه جان سروناز عزیز سلام قربان شماست امیدوارم صحت داشته باشین جور سر حال باشین املوسی عزیز سلام عزیز جان سلام عرض میکنم جان من خودش خوشحال هستیم که هستیم خاطر جان عبیبی عزیز سلام قربان شما سلام دوست خب برای همه دوستان عزیز ما سلام میگیم هستن برای همشون سلام معصومه جان کوهستانی جان عزیز سلام قربان شما برای همه شما دوستان عزیز من سلام برسه برای فرید جان گفتم پروین جان سخی هنرمند نازنین من سلام قربان شما دوست بسیار خوبی من همکار من هم هستین بسیار تشکر جان من لطف مرحمت کردین برای همه شما دوستان عزیز سلام برسه انشالله که در خدمت شما خادم انشالله استاد میبینمتان که در کجا حضور دارین کجا هستین بله باز باقیه که من باز ناراحت شده که میبینین که باید مرد نبینه اینطور میکنه خب همه میریم دنبال باقی برنامه که دیگه که او برنامه را خودش پیش میبریم دیگه خب میریم دنبال آهنگ اولین آهنگ برنامه که پروگرام کرده بودم که باید بخوانیم و در برنامه امروز شامل آهنگای امروز بود او آهنگ میخوانیم این آهنگ اولا فقط استثنایی و یک آهنگ خواندیم بریزی که درد همه ما بود بله میریم دنبال آهنگی که میخوایم حال برتن میخوانیم
استنسان میشه ببخشید.
برم ماه و اخترم های باره رویایم خاموشی یک دیار رویایی داری گفتی رویایی داری گفتی ای نور شامورا دخشنده طرز ما از من چرا جدا روشن کنی کی را ای سرور من ای غرور من ای محبت من یا خاموشیه ای خاموشیه ای خاموشیه یا دیار رویایی ای باری گفت رویایی ای باری گفت ممنونم بیم دوستان از این نیمه بسیار جا تشکر سلام باشه حسینه جان عزیز سلام جان متین حسینه جان زنی سلام جان سلام خدمت شما تشکر قربان جان فکر جان ظفر هم سلام خدمت شما برای فضل جان مجید سلام خوب که زن فضل جان مجید هم تشکر قربان شما از شکر که تشریف داریم سلام ناز عزیز تشکر لطفتان مرحمتتان حضور جان هم در تشکر از گلها بسیار زیبا مقبولتان جمیل جان تشکر از شما که به مهسای انصاری میگیم چرا خوش آمدید نمیگین نمابت کنه خوش آمدید میگیم مهسای انصاری عزیز خوش آمدید بسیار خوش آمدید تشکر قربان شما سلامت باشید خدا نکنه که به شما کسی نگویه بر شما و همه دوستان عزیز ما بر همه شما احمد فرهاد جوان مرد بیشک جوان مردی صفت عالی انسانی است بله جمیل جان روزان میگه مهسا جان خوش آمدید خب بریم دنبال آهنگ دیگه که به چیزی که دیر شود آهنگ بعدی رو بکنم بخوام چی هست آهنگ بعدی ما هست اوکی یا ما آهنگ بسیار مقبول و زیباست سیاه ساده ستایی نو هست اوکی یا ما آهنگ بسیار زیبا و مقبول است که دیر شده نخواندیم بسیار دوستای ما خواستن انشاءالله کال برشان میخوانیم ولی آهنگی که بعداً ترتیب کردیم خب آهنگی
نگار من تو دل بری منی هی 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 لا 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 تشکر از شما. میریم دنبال آهنگ بعدی که غالبا میخوام چه میریم دنبال آهنگی کنار براتون هم آهنگ بسیار مقبول پشتو آهنگ مقبول پشتوست. بله
استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم ز فصل کو او جړارم ز فصل کو او جړارم استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم ز فصل کو او جړارم ز فصل کو او جړارم استاد محفل نبینوارم یو هنګامه د محبت جوړ شوه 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 ښځه په کلي دې اشنا راغلمه ښځه په کلي دې اشنا راغلمه ز فصل کو او جړارم ز فصل کو او جړارم استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم خلق را غنشي ما پکانو ولې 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 شپو نظر کې دنیا راغلمه شپو نظر کې دنیا راغلمه ز فصل کو او جړارم ز فصل کو او جړارم استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم استاد محفل نبینوارم ز فصل کو او جړارم ز فصل کو او جړارم استاد محفل نبینوارم ممنون تشکر به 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 چه قلباس یوسف جان عزیز محمودی تشکر جان نت نام خدا قلبا را خلاص قلب به قلب کس نماندی خودت نام خدا اوریا جان عزیز هنرمند نازنین من سلام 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 هنرمند نازنین من بسیار خوشحال هستم که شما را داریم با خود ملال جان سایق خب ملال جان سایق خب بسیار زیاد تشکر کنم فهم کمتر باید باشه اوریا جان عزیز سلام بازم خدمتتان تشکر هنرمند نازنین من که تشریف آوردین هستین حضور دارین خوش هستم که بعد از قدر بریکا و از یک ناراحتی انشالله که پس دوباره به پروگرام نورمالتان انشالله کاملین تشکر قربان شما سلامت باشید سلطان جان انتظام تشکر جان
شما مهربان هستین عزیزا. سلام سلام، بسیار خوب. به همه شما دوستان عزیز من برای کلتون سلام برسه. خوب. سپارتاکوس 16 تشکر و صحت باشین. شما هم صحت باشین انشاءالله. نهیل جان عزیز تشکر قربان شما. تشکر هنرمند نازنین و سلام عرض میکنم خدمت عبدالعادی جان عزیز. عبدالعادی جان تشکر جان، سلامت باشین. کریم جان نجلا کارمند نجلا جان خب تشکر. از هر کدامش باید تشکر جداگانه و انشالله که میباشیم. خب میریم دنبال آهنگ بعدی که میخوانیم. این آهنگ بعدی بسیار مقبول آهنگ است. خب اینا رو میریم این آهنگ براتون میخوانم که آهنگ بسیار مقبول آهنگ است. خب کدام چند است نویش که برم 23 میریم دنبال آهنگ بسیار مقبول است. باشین که می قسمت تقال شده کن. این آهنگ چی میگه؟ از چی صحبت میکنه؟ من رو براتون میگه چی میگه؟ میگه که چراغ دلم را کی روشن نمودی، اگر تو نبودی، اگر تو نبودی.
نبودی اگر تو نبودی اگر تو نبودی چراغ دلم را کی روشن نمودی اگر تو نبودی اگر تو نبودی عشق تو باشد تمام وجودم غزل بودی و من تو را می سرودم ز عشق تو باشد تمام وجودم غزل بودی و من تو را می سرودم اگر تو نبودی اگر تو نبودی چراغ دلم را کی روشن نمودی اگر تو نبودی اگر تو نبودی اگر تو نبودی اگر تو نبودی یه آهنگ بسیار مقبوله که رنجان میریال خدا مغفرت بکنه و هم خوانده بود، بسیار زیبا و مقبول خوانده بود. یکی از آهنگای بسیار تاپ و ناب از رنجان میریال بود. کل خواندنش تاپ و ناب است. خب من میریم دنبال یک آهنگ بسیار مقبول دیگر. این آهنگ بسیار از آهنگای بسیار مقبول است که بسیار زیباست. مرا بسیار خوشم میاد. شما رو حتما خوشتون میاد. دیر شده نخواندیمش، میخوام برای چند نفر دوستای عزیز دیگه من خواسته بودن این آهنگ. آهنگ بسیار مقبول است. آماده هستیم برای شنیدنش؟
دوست عزیز ما خاصمی. میریم دنبال آهنگی از دوست عزیز ما جمیل جان رضا که خواستن و عجیب است که یک آهنگ همیشه این دوست ما همیشه یک آهنگ فرمایش میتن، یکیشون فرمایش میته و دیگهشون باز می آهنگ فرمایش میته که دیگه سوبه جان ولی زاده همکار نازنین ماست، ولی می آهنگ همراه جمیل جان یک جای اون هم فرمایش دادن. آهنگ بسیار مقبول است. گوش کنین. میگه که به عشق من ای جان سلام جان. قربان شما سلام. والا امشب تو اینم اتفاقا من فکر کردم نخود شد ولی اتفاقا شد. خوب شکر خدا شد کار خوب شد. میروانی خیر نمیروانی کردیم جور تیار هستم میروانی. ما گل کردم این کار کردم نمیفهم چطور شد. خب همون اگر چت من خواهش میکنم از چیز از ننگله جان که اگر آمدن در به یک چراغ گل کنه ببینن که چطور میشه، نتیجهش خوب میشه یا نمیشه. کدام ما جانم بسر جانم صدقی بله نه میخوام تا جای امکان بله تا جایی که از پیش من است بله میخوام میشه حتما. تشکر سوگی جون گل قربان شما. قربان شما یک جهان تشکر از شما. قربان شما تشکر جانم لطف کردید مرحمت کردید. خب دوستان عزیز باشین پس دوباره بریم در فیسبوک که ببینیم خواب باشه جان امروز با یادی از آهنگ‌های قدیمی تشکر. بله جان مجید بله راست میگی. خب این آهنگ هم بسیار یکی از مقبول ترین آهنگ هاست که انشالله شما حتما با من موافق هستین که آهنگ بهترین یکی از بهترین آهنگ هاست. خب
یه آهنگ از به فرمایش دوست عزیزم جمیل جان رضا و همکارم صوفی جان ولیزاده است. یه آهنگ میخوانم، بعد از آهنگای دیگه دوستان ما رو میخوانم. عاشق نشدی، عاشق نشدی، مهنت اجران نکشیدی، عاشق نشدی، مهنت اجران نکشیدی، کس پیش تو غمنامه هجران چی گشاید، کس پیش تو غمنامه هجران چی گشاید.
تشکر از دوستان نازنین من، از مخصوصا از جمیل جان رضا که فرمایش داده بودند که مکی جان حکیم عزیز سلام دوستان نازنین، بسیار خوش آمدین. چی آهنگ مقبول؟ بله آهنگ مقبول از بسیار بله. خب که زکی جان زفر کجا رفتن؟ آهنگ فرمایش دادن باز خودشان نیست. خب مسعود جان صفا، تشکر مسعود جان صفا عزیز هنرمند نازنین، بسیار تشکر از تشریف آوریدتان که حضور دارین هستین. بسیار خوشحال هستم از موجودیتتان. شکر که شما هنرمندای نازنین همیشه وجود دارین هستین. تشکر از شما. میرم دنبال آهنگی که زکی جان ظفر خواسته بودن، نالی برشان آهنگشان میخوانم، آهنگشان که خواسته بودن. خب گرچه رو چند هفته قبل هم خواندن کردم، یک دو هفته قبل پیشتر خواندم، در روز ولادت عزیزی خوانده بودم، مگر چون خب فرمایش شما دوستای عزیزم است و زکی جان ظفر از کارهای بسیار خوب است و فنای برنامه هستم. قربان شما من براتون میخوانم آهنگ. تشکر از اینکه علاقه‌مند از این آهنگ هستین، یعنی براتون میخوانم. چرخم و میرقصم ز شب‌ها وازو میخوانم که امشب آمنی، که امشب آمنی، که امشب، که امشب آمنی.
نکند امشب با تو شدم خانه خود کرده به هجرانت مسکین دل دیوانه باور نکند امشب با تو شدم خانه خندانم و گریانم خندانم و گریانم به بخت خش و حیرانم که امشب با منی که امشب با منی که امشب که امشب با منی که امشب با منی که امشب با منی Thank you. خب تشکر. انشالله که آهنگ فرمایشی خدا پیشید. بله. نادی رفیجان نادی عزیز سلام دوست نازنین و هنرمند نازنین بسیار زیاد تشکر بسیار مچم آمدین تشریف آوردین یا ناوردین مچم نمیفهم خوب امیدوار اسم خوب باشین فامیل هم خوب باشن سلام و احترامات من برای همه برسانین برای قبلگاه صاحب محترم انشالله که خوب باشن. تشکر مسعود جان گل شما هم تشکر مهربانی کردین. نفیسه جان گلاب خب نفیسه جان غالب نفیسه جان غالب خب غالب صدتمند سلام و برتان برسه. خب دوستان عزیز ما کسانی را که سلام مسعود جان خب صفحه سلام مهربانی کردین. تازه جان تشکر عالی تشکر قربان شما سلام انشالله که شما دوستان عزیز ما باشین. یوسف جان عزیز تشکر بازم از شما هست بسیار بسیار. خب میریم دنبال آهنگ بعدی که دوستان عزیز ما خواستن انال میریم دنبال ببینیم که ما آهنگ است دیگر. خب میریم دنبال آهنگ دوست عزیز ما شفیقه جان عمدی که تشکیلات کردن خواسته بودن همکار نازنینی ما آهنگ بسیار مقبولی را خواستن که او یا آهنگ برتان میخوام از شفیقه جان عزیز آهنگ دان گوش بکنیم.
بجستی آزاد بجستی ناگشتم من از بند تو آزاد بجستی آزاد بجستی ناکردم مرا وصل تو خوش نود برفتی خوش نود برفتی ای دیر و دست آمده جان زود برفتی زود برفتی چون آرزوی سندلان دیر رسیدی دیر رسیدی چون آرزوی سندلان دیر رسیدی دیر رسیدی چون دوستی سخت دلان زود برفتی زود برفتی ای دیر و دست آمده جون زود برفتی زود برفتی آتش زدیم آتش زدیم در من و جون زود برفتی زود برفتی زود خب تشکر. یک دوست دیگه ما لطف کردن یکی از آهنگا رو خواستن که رو خانم رو آهنگ باشین که ببینیم کدام آهنگ بود که هم نکده باشمش. خب عاقله جان قریشی عزیز، بله عاقله جان قریشی آهنگ خواسته بودن از خانم سلما را که خب آهنگ آوازای سلما جان هنرمند تاپ سوپر استار ماست، نام خدا آواز مقبول و زیبایی را که سلما جان داره، یک قدر زیبا و مقبول و سلیله و هم پرکیف و مزه‌دار است. خب بعد از او که از افغانستان برآمدیم دیگه من اوتر آواز تالی در مبین هنرمندایی که امروز هستن من نشیدم و عمل شما و ما عقیده هستین و میفهمید که درست است. حقیقت چیزی هست که پوشیده نمیتونه باشه. به او خاطر او آهنگ از او من نیافتم که براتون بخونم، ولی دیگه آهنگ خود از سلما جان دیگه آهنگ زیبا و مقبول شد که بسیار هم دوست داشتنی است. من براتون میخوانم اینالی او آهنگش گوش کنید. خب اینالی ای آهنگش براتون میخوانم. این آهنگش بسیار زیبا آهنگ است. این همراه پسر ارجمند نازنین خود چیز رهیجانی عزیز خوانده که بسیار هم مقبول و زیبا آهنگ است، قابل شنیدن هم بسیار مقبول آهنگ است. میریم دنبال آهنگ.
بسیار آهنگ زیبا و مقبول و نهایت دوست داشتنی هم است. بله بخوانم با شما میفهمین که ما واقعیت گفتیم. بله
خود خانم سلمای عزیز و رهی جان عزیز و نماینده مستعد و جوان بخیرکاینده درخشان در پیش داره. بقدر مقبول، قدر زیبا خواندن که هیچ حد نداره. من یکی از علاقه‌مندای امی آهنگ شان پسیفیک، یعنی مخصوصا امی آهنگ بسیار دوست دارم از بچه با تربیه هم از خود رهی عزیزی، بچه با تربیه و نزاکتی است. واقعا اولاد و هنرمند هستن از پدر و مادر هر دوشان. پدرشان سوپر استار، مادرشان سوپر استار. خودش امیدوارم بخیر روزی در اون مرحله برسه بخیر ان شاء الله. که ببینین که تربیت هنری را که کسی می داشته باشه و کل گپای هنری را می داشته باشه، تمام صفتهای خوب هنر میتونه داشته باشه. تنها یک آواز و یک کانون پول پیسه پیدا کردن مطرح نیست. باید هنرمند هر کارش هنر باشه، هر کدامش یک نمونه باشه، چیزی باشه که واقعا دوست داشتنی باشه برای مردم ملتش. اوکی. به هر حال یه پایست که لازم و ضروری است باید بگوییم. بله میریم دنبال آهنگ بدیل صبح مقبول است. یه آهنگ از آهنگای بسیار تابنام است، بسیار مقبول آهنگ است.
بی تو بهاران. خب میریم دنبال آهنگ بسیار معقول دیگه هم باشه که بیرم یا آهنگ بسیار معقول است. 38 ای
مرا باشد امید که یار ورم باشی مرا باشد امید که یار ورم باشی چراغ روشنی افروز و شمع بز ورم باشی ای اکسیژن کالگی ماست بله Ay tu mata bedela ay tu mata bedela quwwatu ta bedela softi shayajan khandar ta bedela maknas man judai maknas man judai maknas man judai maknas man judai دوستان عزیز و نازنین من یک جهان سپاس از لطف و مرحمت شما این نهنگ بله مکه جان نکیمی بله راست میگیم شمس جان خیالی سلامون میگه او نیکیلی سلامون آدمم تاس گران و دوست دور استیگی خدای که رو خوشحاله او پزرده داده او پزرده خوشحاله بوسی دوستان عزیز خداوند یار مددگار همه شما باد تا هفته آینده که بازم در خدمت شما خواهد بودیم قربان شما سلامت باشین یک جهان سپاس امروز یک ذره من با مود برابر نبودم ولی با هم خواندم برای اینکه بیز ناراحت بودیم از چیزایی که میشنیم از افغانستان و کارهایی را که میبینیم چیزایی که صورت میگیره یک ذره ناراحتی روحی سر ما تاثیر میگذاره و ما را که جزء به در داورد روزگار دیگر روزها را نماند قرار میفهمید ما آرام ماندن نمیتونیم ولی بایی هم به خاطر احترام به شما دوستان عزیز ما که هستیم ولی زندگی جریان داره دیگه زندگی است یعنی همین چیزا در پالیش است هم غم است هم خوشی است هم خنده است بودای مختلف زندگی هر رقم کارا رو داره خوشی داره غم داره ناراحتی داره هستی داره نیستی داره هر چیز داره خب خداوند یار مددگارتان دوستان عزیز من تا هفته آینده بازم در خدمت شما خواهیم تشکر اعظم شما از دوست عزیز من تشکر از نورجان وجوهات که در تاک کنترل لطف کردن زور داشتن و از صوفی جانی عزیز همکار نازنین من لطف کردن برنامه را طالب با من بودن و شما دوستان عزیز ما همچنین خداوند یار مددگار شما یک جهان سپاس از
اولین باری که دوستام سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن استایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. I knew I could get myself out of this. I just needed some hope and some help. I took the first step to recovery when I made the call. If you're depressed, drinking, and using drugs, you may need help, and your insurance may offer coverage. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. I had problems just getting to sleep, drinking and using pills every night. I feel like I'm losing control. I'm afraid I'll lose my job or even my family. Are you losing hope? You can recover and get back on track. Call now for hope and help with proven gentle recovery programs. I never thought that I could be somebody who didn't drink and use drugs. I have something to hold on to for strength. I'm in recovery, getting the help I need. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. Call 800-889-3573, 800-889-3573. ننه دیشب حوث قیمه بادمجون داشتم، گوشت بادمجون و لپه خریدم، چند تایی مهمون داشتم، دادمش عروستون درست کنه، نرنگی داشتم ازه، آبرون رفت جلو هرچی مهمونه، هنوز تنم میلرزه. قیم بادمجون رو به خوب میخواد، عطر فراوون، طعم خوب میخواد، این رو به گوجه، زرین تک مفید و سالم، چون کم نمکه، عطر رو ببین جون باغ ونکه، یعنی خورشت خوشمزه، فقط این رو به زرین و یکم گوشته و باقیش کلکه. آره عزیزم، زرین توی رباتکه، زرین توی دنیا تکه. رو به گوجه فرنگی زرین از همکنون در اکثر فروشگاه‌های ایرانی و اینترنشنال در امریکا و کانادا در دسترس شماست. محصولات زرین بی همتاست. Loan Depot is better than banks. That's right, I said it. Better than banks. Loan Depot is a direct lender, so you get faster approvals and faster closings, which means you start saving money faster. Refinance at today's low fixed rate, and with our lifetime guarantee, your rates will stay low. Because if interest rates ever drop, you can refinance with Loan Depot without any appraisal or lender fees. 1-800-482-5189. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.